سلام، من حسام هستم و کالایی که این هفته برای آنباکس انتخاب کردم هدفون های بیسیم وان پلاسه. بپردازیم به جعبه گشایی. بعد از تست کردن هدفون های بیسیم سامسونگ گلکسی بادز لایف که مهمترین ویژگی اونها طراحی جالبشون بود، اگه ظاهر براتون مهمه شک نکنید در خرید هدفون. بسیار ظاهر زیبایی داره و خب اون موقع ارزش خریدش بالاست. تصمیم گرفتم برم سراغ برند وان پلاس و پیشنهادی که در کامنت های ویدیو جعبه گشایی هدفون های سامسونگ گرفتم. وان پلاس برند چینیه که در سال 2013 تأسیس شده و امکان خرید اولین گوشی های عرضه شده توسط این برند تنها به وسیله دعوتنامه های وجود داشت که در زمانبندی های نامنظم اعلام میشد. بعد از عرضه 3 نسل از گوشی های این شرکت، عرضه عمومی اون آغاز شد. روند رو به رشدی که تا به امروز هم با عرضه گوشی های وان پلاس 8 پرو و 8T ادامه داره. Inside everyone there's a passion. Something that you don't want to stop. Something that drives you. You feel it deep down and you know you have to chase it. Your heart starts beating, your breath gets heavy, and it just flows. Hustle all night, hustle all day, standing on my feet. No days off, so we work every day of the week. Hustle all night, hustle all day, standing on my feet. Hustle all night, hustle. هدفون های بیسیم وان پلاس بادز همراه با گوشی وان پلاس نورد عرضه شده که شباهت زیادی به هدفون های محبوب ایرپادز اپل دارن. هدفون ها داخل کیسی قرار میگیرن که با 10 دقیقه شارژ کردن میشه تا 10 ساعت از اونها استفاده کرد. خود هدفون ها بدون کیس تا 7 ساعت میتونن به کارشون ادامه بدن و اگر داخل کیس قرار بگیرن این زمان تا 30 ساعت افزایش پیدا میکنه. برای شارژ کردن کیس باید از درگاه USB Type-C تعبیه شده در اون استفاده کرد که کیس رو در زمان حدود 1 ساعت و نیم به صورت کامل شارژ میکنه. اما متاسفانه برخلاف گلکسی بادز لایو و ایرپادز اپل امکان شارژ وایرلس کیس وجود نداره. هدفون های وان پلاس از گواهینامه IPX4 بهره میبرن که نشون میده اونا تا حدودی در مقابل رطوبت مقاومند. بنابراین میتونید تو ورزش‌های سبک از اونها استفاده بکنید. رنگ‌های عرضه شده آبی، خاکستری و سفیدن که میتونید بنا به سلیقتون یکی از اونها رو انتخاب بکنید. هدفون‌های وان پلاس ارگونومی نسبتاً خوبی دارن و اگر تجربه استفاده از ایرپادهای اپل رو دارید، این هدفون‌ها شگفت زدتون نمی‌کنند. جنس اونها از پلاستیک سخته و خیلی صدای بیرون رو ایزوله نمی‌کنند. درسته که در اونها سیستم نویز کنسلینگ وجود داره، اما عملکرد قابل ملاحظه‌ای نداره. در عوض کیفیت و حجم صدا خیلی خوبه و مهمترین عملکرد یک هدفون یعنی پخش با کیفیت صدا در وان پلاس بادز به خوبی صورت میگیره. این هدفون ها با 5مین نسخه بلوتوث عرضه میشن و رنج نسبتاً قابل قبولی دارن، چیزی حدود 10 متر. میکروفون های این هدفون عملکرد خوبی دارن و میتونین صداش رو بشنوین تا خودتون کیفیتش رو به درستی ارزیابی کنین. شما در حال شنیدن صدای من از طریق هدفون های وان پلاس و میکروفون استودیو هستید. این هدفون ها از درایورهای 1.34 سانتی متری بهره میبرن که باعث میشه بیس صدای مناسبی داشته باشن. فرکانس پاسخگویی یا فرکانسی ریسپانس رنج اون از 20 هرتز تا 20 کیلوهرتز و از بابت کیفیت تنه به تنه هدفون های ایرپادز اپل میزنه. هدفون های بسیار خوبی هن. این هدفون های بیسیم وان پلاس نمره قابل قبولی میگیرن نسبتاً. فقط چند تا نکته هست که خب باید بهتون بگم که در جریانش باشید. یکی این که هدفون ها خیلی راحت سر جای خودشون میرن به صورت مگنتیک، اما اونقدر راحت که سر جای خودشون میرن راحت در نمیان. یعنی اینکه جوری نیستش که بتونید راحت اونها رو در بیارید، مخصوصا اگه یه مقدار ناخون دست بلند باشه دیگه واقعا کار سختی اونها رو از جاش در آوردن. از نظر شکل و قیافه هم که دقیقاً شبیه ایرپادهای اپل هن، یه مقدار
از نظر ظاهر نمره پایین‌تری میگیرن نسبت به اونها و به نظرم ظاهرشون ضعیف‌تر نسبت به هدفون های ایرپادز اپل به خاطر این فرم استوانه‌ای که اینجا داره یه ذره تو ذوق میزنه. از نظر ایزولیشن هم که باید توجه بکنید که خیلی نویز کنسلینگ آنچنانی ندارن که شما بخواید روش حساب باز بکنید که آره صدای بیرون قطع میشه. میگم اگر تجربه استفاده کردن از ایرپادهای اپل رو دارید دقیقاً همون کیفیت رو میتونید توی دنیای اندروید یا اپل با قیمت پایین‌تر بگیرید. البته که این قیمت پایین‌تری هم که بهتون میگم خیلی تفاوت آنچنانی نداره. میتونید به قیمت 3 میلیون تومان این هدفون ها رو از سایت دیجیکالا خریداری بکنید که عملکرد نسبتا خوبی داره. بعید میدونم لنگتون بذاره. یه نکته دیگه هم میخواستم بهتون بگم و اون این که اگر کار ادیت میکنید یا این هدفون ها رو برای پیر کردن با سیستم و پی سی و اینا در نظر گرفتیم باید به اون لیتنسی دقت بکنید که خب سینک نیستش با هم، خیلی اذیتتون میکنه. برای همچین استفاده اصلا این هدفون ها رو من توصیه نمیکنم چون قراره که حسابی اذیتتون بکنه. خیلی از بابت فانکشن هایی که این هدفون داره و میتونید به وسیله تپ کردن اونها رو اجرا بکنید دو تا نکته وجود داره. یکی این که وقتی که هدفون رو از گوشتون در میارید موزیک متوقف میشه و وقتی که سر جای خودش قرار میدید دوباره پلی میکنه. نکته دوم اینه که تنها عملکردش دابل تپه که وقتی هم که این کار رو انجام میدید موزیک بعدی رو براتون پلی میکنه. و دومیش که خیلی کاربرد خاصی نداره اینه که اگه انگشتتون رو اینجا نگه دارید به مدت 3 ثانیه آن پر میشه با گوشیتون و میتونید اون رو با یه گوشی دیگه پر بکنید. توی گوشی‌های وان پلاس یعنی اگر گوشیتون وان پلاسه میتونید این دوتا رو تغییر بدید، یعنی دابل تپ و نگه داشتن انگشت روی هدفون رو فانکشن هاشون رو تغییر بدید اون چیزی که دوست دارید رو. مثلا با نگه داشتن انگشت میتونید اسیستنت گوشیتون رو فعال بکنید که میگم متاسفانه فقط توی گوشی‌های وان پلاس چنین امکانی برای شما وجود داره. درباره میکروفون هاش باید بهتون بگم که کیفیتش خوبه، نسبتا مکالمه خوبی رو میتونید باهاش داشته باشید. حداقل نسبت به گلکسی بادز لایو واقعا تجربه بهتری رو خواهید داشت به خاطر این فرمی که میکروفون رو در حالتی قرار میده که صدا رو بهتر میتونه بگیره و میگم در نتیجه کیفیت صدای بالاتری رو نسبت به اون هدفون ها داره. در کل نمره قابل قبولی میگیرن نسبت به پولی که پرداخت میکنین. کیفیت صدا واقعا توشون خوبه، اصلا ناامیدتون نمیکنه. بیس ها توش خیلی شفافن و بعید میدونم به این زودی ها خراب بشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.